فرزندای مرا در تاک ماندن تا آن درجه ماندن که از همین ناخونای فرزند من. این مادر از شکنجه 3 فرزندش از سوی پلیس ناحیه فردوسی شهر دوشنبه شکایت دارد. به ادعای او شب سال نو یک بار 3 پسر او که از نورک به دوشنبه برای تجلیل این جشن آمدند بازداشت و چندین ساعت تحت شکنجه قرار گرفتند. بچه ما گفتن که گوش کن، تو حاضر من ترا میگم تو کشتن لنین با گردن میگیری. میگه خب کردم. گوش کن، تو لنین کشتی؟ میگه خب میکنم. میزنن تو لنین کشتی؟ تو نویس که من لنین کشتم. میگه من نوشتم لنین کشتم. میگه نوشتم. بعدا میگه پدر نالا تو چقدر لنین کشتی؟ لنین ای بابای تو کلانه. برادران نبیف با گمان دست داشتن در قاچاق مواد مخدر بازداشت شدند. به نقل پسران این مادر آنها را ساعتها لطوکوب و مجبور کردند متنی را که برایشان داده می شود در ثبت تکرار کنند. چیزی که ما گفتیم همون شما میکنین. چیزی که ما حاضر در متن می نویسیم همون متن از یاد شما به 10 دقیقه بعد 10 دقیقه میآیند از یاد کردی بزه از یاد کردی از نو متن ایخیل موندن کمی را تسلیمت کردگیانو اینا همون متن گفتن چیزی که اینو چیزی که به یاد معقول همون در سر اینو گفتن که انا میخیل بخونین. پسر بزرگ این زن پرویز نبیوف هنوز در بازداشت قرار دارد، اما 2 نفر دیگر آرزو نبیوف 38 ساله و علیشیر نبیوف 33 ساله یکی پس از یک و دیگری پس از 2 روز بازداشت رها شدند. بازداشت 3 برادر در حال صورت گرفته است که فرزند 6 ساله یکی از آنها هم همراهشان بوده است. همین قدر میگوید که کودک همین دادم موش گرفتن تنه دیوال زدن میگه من داد زدم میگه یک تشمه در اینجای دستی من یک اینجای من تیله کرد میگه من این سرم در کجای زد میگه بعد میگه یک تشمه نمی خیلی چی کرد و بعدا میگه پیتزا داد و 5 سوم در کیسم موند. بعد میگه دادم کجای میبرن میورن این بچم زوره میکنه که پیش بچم در نکنی و میترسه. در شعبه کارهای داخلی فردوسی 2 شکنجه برادران نبیف را رد کردند. یک نماینده این شعبه در صحبت با رادیوی آزادی گفت پرویز نبیف 39 ساله با گمان قاچاق مواد مخدر بازداشت و همراه با 2 برادرش برای بازپرسی به اداره پلیس آورده شدند. حالا مادر و پسران او علیه چند میلیسه شعبه کارهای داخلی ناحیه فردوسی به دادستانی همین ناحیه شکایت بردند.